دیسم یه جور دیدگاه فلسفیه که دینی هم هست که میگه خدا وجود داره، اما بعد از اینکه دنیا رو آفریده دیگه توی کارش دخالت نمیکنه. یعنی خدا مثل یه ساعت ساز خیلی ماهره که جهان رو ساخته، کوکش کرده و بعدش گذاشتش که کار خودش رو بکنه. دیستا باور دارن که دنیا رو خدا به شکل منظم و قانونمند آفریده. این قوانین طبیعی مثل قوانین فیزیک خودشون دنیا رو دارن جلو میبرن. اینطوری بذارید براتون یه مثال بزنم. فرض کنید یه مهندسی یه ماشین خیلی پیچیده و هوشمندی رو میسازه. این مهندس‌ها بعد از اینکه ماشین رو ساختن دیگه بهش کاری ندارن، چون این ماشین خودش به اندازه کافی هوشمند شده که بخواد کار بکنه و به هدفش برسه. حالا این دیدگاهی که توی دیسم وجود داره همینه. خدا دنیا رو طوری آفریده که خودش کار خودش رو به جلو میبره و هدفش رو انجام میده، بدون اینکه نیازی هم باشه خدا مدام بیاد توی کارش دخالت بکنه. قبل از اینکه بریم سراغ دیدگاه دیسم، دوست دارم بهتون بگم که حتما این ویدیو رو لایک کنید، چنل رو حتما اگر ساب نکردید ساب بکنید، برام کامنت بذارید و برای دوستاتون شیر کنید. بدون مقدمه بریم سراغ ویدیو. دئیستا معتقدن که عقل و منطق بهترین راه برای شناخت جهان و خداست. به جای اینکه متون مقدس یا معجزات و ایمان رو بهش باور داشته باشن، اونا میگن که ما میتونیم خدا رو از طریق مطالعه طبیعت و قوانین جهان بشناسیم. یعنی خدا رو میتونیم توی نظم و قوانین طبیعی جهان ببینیم، نه اینکه بخوایم توی معجزات یا دستورات دینی پیداش بکنیم. یه چیز مهم دیگه هم که دیستا خیلی بهش اعتقاد دارن اینه که اونا باور ندارن که خدا میخواد توی زندگی روزمره آدمو دخالت کنه. اونا معتقدن که خدا دنیا رو با یه سری قوانین طبیعی ساخته و دیگه لازم نیستش که توی جزئیات زندگی ما دست ببره. مثلا اونا ممکنه که باور نداشته باشن که خدا دعاهای ما رو مستقیما جواب بده یا حالت حوادث طبیعی که توش اتفاق میفته دخالت کنه. خب حالا میرسیم به این برهه که بدونیم که دیسم توی تاریخ کی به وجود اومد و چه موقع تأثیراتی گذاشت. دیسم بیشتر توی قرن 17 و 18 میلادی، یعنی دوران روشنگری توی اروپا مطرح شد. این دوره زمانی بودش که خیلی از فیلسوفا و متفکرها شروع کردن به زیر سوال بردن باورهای سنتی و دینی و بیشتر به علم و عقل توجه کردن. در این زمان بعضی از فیلسوفا و دانشمندان نمیخواستن که کاملا خدا رو از دست بدن، اما خب توی این زمان بودش که نمیتونستن هم خیلی به باورهای دینی سنتی خودشون کنار بیان. اونا میخواستن که یه راه میانبری پیدا بکنن که هم با علم و عقل جور در بیاد و هم خدا رو به عنوان خالق دنیا قبول کنه. اینجا بودش که دیسم شکل گرفت. یکی از چیزایی که دیسم رو خاص میکنه اینه که دیستا معتقدن که دین نباید به زور تحمیل بشه یا آدم‌ها مجبور بشن یه سری باورهای خاص رو قبول کنن. اونا میگن که هر کسی باید با استفاده از عقل و تجربه شخصی خودش به این حقیقت برسه. دیستا به آزادی فکر و بیان اهمیت میدادن و معتقد بودن که هر کسی حق داره باور خودش رو داشته باشه. یه نکته جالب دیگه هم که وجود داره اینه که دیستا معمولا به اخلاق و رفتار درست خیلی اهمیت میدن. اونا میگن که چون خدا دنیا رو بر اساس یه سری قوانین منطقی و اخلاقی آفریده، ما باید سعی کنیم که توی زندگیمون به این اصول اخلاقی پایبند باشیم و رعایتش کنیم. این اخلاقیات از متون دینی نمیان، بلکه از عقل و تجربه انسان ناشی میشن. خیلی از شخصیت‌های مهم تاریخ مثل توماس جفرسون و بنجامین فرانکلین که از بنیانگذاران آمریکا هم بودن، دیدگاه‌های دیستی داشتن. اونا معتقد بودن که باید با استفاده از عقل و دانش جامعه‌ای رو بسازن که بر پایه آزادی و عدالت و حقوق بشر بنا شده باشه. اما مثل هر دیدگاه دیگه دیسم هم منتقدانی رو داره. بعضیا میگن که دیسم یه جورایی خدا رو از زندگی روزمره انسان‌ها جدا میکنه و بهش بی‌توجهی میکنه. اونا معتقدن که اگه خدا بعد از آفرینش دنیا توی کارش دخالت نکنه، پس چه نیازی به داشتن رابطه با خدا داریم ما؟ با این حال دیسم هنوزم برای خیلیا یه راه منطقی و سازگاره برای باور داشتن به خدا و در عین حالم قبول کردن علم و عقل به حساب میاد. دیسم سعی میکنه که یه تعادلی بین ایمان به خدا و پذیرش علم و منطق برقرار کنه بدون اینکه به افراط برسه. در نهایت دیسم یه دیدگاهه که به آدما کمک میکنه تا با داشتن یه نگاه منطقی و عقلانی به خدا و جهان اطرافشون فکر بکنن. یکی از نکاتی که درباره دیسم جالبه تفاوتش با ادیان سنتی و آگنوستیسم و آتئیسم. دیسم رو میشه با نوعی به عنوان یه پل بین دین سنتی و بیدینی دید.
برخلاف ادیان سنتی، دیستا به آموزه‌های خاص یا متون مقدس وفادار نیستن و به جای اون به عقل و طبیعت به عنوان راه حل اصلی برای شناخت خدا و اعتقاد داشتن و این مسائل استفاده میکنن. این چیزی که برخلاف آتئیسمه. از طرف دیگه دیسم برخلاف آتئیسم وجود خدا رو قبول داره، اما این خدا رو به عنوان یه موجود شخصی که توی زندگی روزمره آدمو دخالت میکنه نمیبینه. یکی از تاثیرات مهم دیسم توی تاریخ پایه‌گذاری سکولاریسم بود، چون دیست‌ها معتقد بودن که دین نباید به شکل مستقیم توی حکومت و قوانین دخالت بکنه. این باور به ایده جدایی دین از سیاست منجر شد. این جدایی به مردم اجازه میده که به طور آزادانه و بدون اجبار مذهبی زندگی بکنن و تصمیماتشون رو بر اساس عقل و منطق بگیرن. این ایده تأثیر زیادی روی شکلگیری دولت‌های مدرن و سکولار داشت. دیسم همچنین تأثیرات فلسفی زیادی هم داشته. دیستا به شدت به ایده‌های روشنگری اهمیت میدادن و باور داشتن که باید از عقل و تجربه برای درک جهان استفاده کرد. این باعث شدش که فلسفه دیستی به نوعی پایه‌گذار ایده‌های فلسفی مدرن مثل طبیعت‌گرایی و اومانیسم تبدیل بشه. دیستا معتقد بودن که انسان‌ها باید خودشون رو مسئول زندگی و جهان اطرافشون بدونن و نباید منتظر مداخله ماوراءالطبیعه باشن. در زمینه علم هم دیسم نقش مهمی رو ایفا کرده. دیستا باور داشتن که جهان مثل یه ماشین منظم و قانونمنده و باید از طریق علم و تجربهش بشه کرد. این دیدگاه باعث شدش که علم به عنوان یه روش معتبر برای شناخت جامعه مورد تاکید قرار بگیره و از خرافات و اعتقادات بیپایه فاصله بگیره. از نظر اجتماعی هم دیسم به نوعی روش برای تقویت ارزش‌هایی مثل آزادی فکر، تحمل عقاید مختلف و مدارا کردن کمک کرده. دیسم معتقد بودن که هر کسی حق داره به شکل خودش به خدا و جهان خودش فکر کنه و نباید به خاطر باورهاش تحت فشار یا محدودیت قرار بگیره. این ایده نقش مهمی توی توسعه جامعه آزاد و دموکراتیک داشتن. با این حال دیسم با چالش‌هایی هم روبرو شد. با پیشرفت علم و افزایش دانش ما درباره جهان، بعضی این سوال رو مطرح کردن که آیا اصلا نیازی به فرض وجود خدا داریم؟ این سوال باعث شدش که بعضی از افراد به سمت آتئیسم بودن یا ندانمگرایی حرکت کنن. با این وجود دیسم همچنان برای خیلی یا یه راه میانه جذابه که هم به خدا باور دارن هم به عقل و علم اهمیت میدن. دیسم توی دنیای امروز شاید به اندازه گذشتهش محبوب نباشه، اما خب این ایده و تأثیراتش همچنان توی فرهنگ و سیاست و فلسفه وجود دارن. دیدگاه دیستی همچنین توی بحث‌هایی مثل معنای زندگی، اخلاق و رابطه بین دین و علم مطرح میشه. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک کنید، سابسکرایب کنید، کانال رو حتما سابسکرایب بکنید و برامون کامنت بذارید و بگین که دوست دارین توی قسمت‌های بعدی چه دیدگاهی، چه شخصی و چه موردی رو با هم دیگه بررسیش بکنیم. مرسی که هستید. ممنونم بابت تک تک حمایتاتون. کامنتاتون رو سعی می‌کنم تماما بخونیم و جواب بدیم. مواظب خودتون باشید. تا دیدار دیگر، بدرود.